سلام بچه ها، چطورین؟ خوبین؟ طبق معمول من به مشکل خوردم و برام سوال پیش اومده و اومدم که سوگن خانوم رو پیدا کنم. رفتم همون آدرس قبلی و دیدم نیست. از خیلی از اونایی که میشناختنش سوال پرسیدم و با کلی پرسش فهمیدم که اومده اینجا و میخواست خلوت کنه و از سکوت استفاده کنه و من اومدم که سکوتش رو بشکنم و ازش سوال بپرسم در رابطه با سکوت کردن تا کمکم کنه. از این نظر که خیلی وقتا تو خانواده، تو جمع دوستا، توی آدما راجع به یه قضیه‌ای دارن صحبت میکنن، راجع به یه موضوعی صحبت میکنن و من سکوت میکنم، اظهار نظر نمیکنم. نکنه از دید اونا من احمق باشم، نکنه از دید اونا من حالیم نباشه. واسه همین اومدم پیش سوگن که این قضیه رو حل کنم. سلام. سلام. بازم لیوان؟ تو اینجا چی کار میکنی؟ پیدات کردم. برای همین لیوان رو گذاشتم، میدونستم پیدا میکنی. ای بابا ببخشید، مزاحمتون شدم. خواهش میکنم. خوبی؟ خب این بار برای چی اومدی؟ من میدونم مادرم میخواد خودت هم حرف بزنی. برای چی اومدی؟ سکوت کردن تو جمع‌های دوستا و خانواده خب معنیش اینه که من احمقم؟ کسی اینو بهت گفته؟ نه، خودم فکر میکنم. ببین کسی احمق که نیست، ما برچسب کلا نمیزنیم، فقط داستان اینه که بستگی داره تو چه سکوتی میکنی. سکوتی میکنی بر اساس این باشه که میترسی یا سکوتی میکنی که پر از عشقه. خب البته باید برات توضیح بدم. من یه نظری دارم. من الان داشتم خوراکی میخوردم، 2 شکلات. تو میای انتخاب میکنی، یکیشون داستانه، یکی دیگه توضیح دادن در مورد سکوته که میایم توضیح میدیم سکوت چی و چجوری بر اساس ترس، چجوری بر اساس عشق. اوکیه؟ باشه. داستان دوست داشتیم در بعد تعریف داستان کردم. اصلا اومدم که داستان درمانی، قصه درمانی بشه. لیوان تو بده برات چای بریزم. مرسی. بیا داخل. بریم. هوا چقدر گرمه. چقدر جای خوشگلی هستی. من درست اومدم اینجا سکوت باشه، ولی خب حواسم به شما هست. بین این دوتا باید انتخاب بکنی. یکیشون داستانه، یکیشون صحبت کردن و گفتگو کردن در مورد سکوته. اونایی هم که چنل رو دارن در نگاه میکنن یکی انتخاب بکنن، داخل دیسکریپشن کلیک بکنن روی پسته یا کارامل. خب اونایی که پسته رو انتخاب کردن، تو خاکرای یا بالناز. اگه سکوت اسم دیگه ای داشت به خاطر رها بودنش اسمش بالناز بود. اگه پرحرفی اسم دیگه ای داشت اسمش خاکرا بود، به خاطر اینکه همیشه یه راهی پیدا میکرد خودشو به خاک و خون بکشه. بریم داستان رو گوش بکنیم. بالناز بالهاشو باز کرد و سبک از زمین جدا شد. پرواز کرد تا نوک درخت. نشست روی یه شاخه و با لبخند سیب سرخ آبداری رو گاز زد. خاکرا پایین ایستاده بود. هرچی زور میزد پر نمیکشید. چشاشو میبست، با تمام وجود فشار میآورد، اما از زمین کنده نمیشد. بالناز همینطور که سیب میخورد نگاه مهربونی بهش انداخت، با آرامش و سکوت. بهش گفت یادت قبلا تا بالای درخت میومدی؟ سیبای درشت و آبدار رو زودتر از همه میچیدی. خاکرا نفسشو با حرص بیرون داد و طبق معمول شروع کرد به دفاع کردن. آره، از وقتی اون سیبای بزرگو خوردم چاق شدم دیگه. الان حتی یه ذرم نمیتونم پر بزنم. لعنتی. بالناز چشاشو بست و نفس عمیق کشید.
خاکرا گفت آی با تو هم. لباسات همیشه رنگی رنگیه اما خودت نه چیزی میگی، نه حسی داری، نه روحی داری میبینی نمیتونم پرواز کنم. بالناز گفت کمک میخوای؟ خاکرا گفت معلومه که آره. بالناز گفت باشه، فقط یه شرط داره. باید 5 دقیقه هیچی نگی و فقط احساس خوشبختی کنی. خاکرا گفت من خوشبختی؟ بابا من نمیتونم پرواز بکنم، چجوری احساس خوشبختی بکنم؟ یه اتفاقی باید بیفته من احساس بکنم دیگه. بالناز گفت ببین تو میتونی، فقط پرات ازت دلخور شدن، حس میکنن دیگه بهشون توجه نمی کنی. خاکرا گفت باز چرت گفتی؟ پرام ریخته، دیگه پر در نمیارم، بفهم. چاقم شدم نمیتونم حرکت کنم. بالناز با شیطنت گفت آه الان یکی از پرات افتاد. دقیقا وقتی میگی پرامو نمیبینم پر در نمیارم این اتفاق میفته دیگه. کچل میشی اینجوری، نگو. خاکرا پا کوبید و گفت بابا من پر ندارم. بالناز گفت همشون ریختن، چون مدام داری بحث میکنی، چون مدام فکر میکنی به اندازه کافی خوب نیستی، همیشه یه دلیلی پیدا میکنی برای اینکه بگی بقیه مقصرن. بالات قهر کردن، پرات قهر کردن دیگه. خاکرا غر زد و گفت برو بابا. خواست بره سمت خونه اما پاش گیر کرد به یه سیب درشت و پرتاب شد زمین. به جای اینکه سیبو گاز بزنه و کیف بکنه، سیبو با عصبانیت پرت کرد. غر زد و خاکی شد. بالناز اما سبک و نرم بال زد. رفت بالا و بالاتر. هر چقدر که بالاتر بری سکوت اونجا بیشتره. لبخندش اونقدر عمیق و پر از آرامش بود که درختم از تموم شاخه‌هاش براش سیب ریخت. اونقدر سیبا رو میدونست. حتی وقتی از زمین فاصله گرفته بود هنوز صدای خاکرا رو از پایین میشنید که میگفت بالناز تو اون سیبا کاری کردین که دلم بخواد هیچ وقت پرواز نکنم. بالناز جواب نداد. بازم لبخند زد. همینقدر بحث کردنم زیادی بود. اونایی که کارامل انتخاب کردن بزن بریم. حالا بیا با هم دیگه بریم قدم بزنیم تا به رودخونه برسیم. اونجا پر از سکوته، یعنی سکوت واقعی اونجا تجربه میکنیم. اهل پیاده روی هستی؟ آره خوشم میاد. حوصله‌شو داری؟ آره. پس بیا بریم. خب داشتی میگفتی در ببندم. سوال شده بود برام دیگه، نمیدونم. اینکه دقیقاً انگار نمیدونی کجا باید سکوت کنی، درسته؟ دقیقاً احساس میکنم اگر ببین خیلی وقتا یه موضوعی هست و من بالفرض تخصص دارم داخل اون زمینه، درسته. و آدمای دیگه دارن راجبش صحبت میکنن، اظهار فضل میکنن. من انرژیمو نمیخوام اونجا بذارم که بهشون بفهمونم که آقا داری اشتباه میگی. آره. بعد دلم نمیخواد توضیح بدم بهشون. خب اوکی، بذار به حرفای خودشون شاد باشن، خوشنود باشن. خب میخوام بدونم توی چنین شرایطی با خودشون فکر میکنم من احمقم. مثلا اون موضوعی که دارن صحبت میکنن موضوعی که تو ازش خبر داری، یعنی اطلاعات داری، آره دیگه. به اعصابت خورد میشه که اینا یه چیزی میگن که ممکنه که واقعی نباشه. درست؟ دقیقاً. متوجهم چی میگی. بعد اونا آدمای با اطلاعاتی هن؟
اونایی که دارن صحبت میکنن. شاید تو زمینه‌ای که دارن صحبت میکنن اون اطلاعات داشته باشن، اما نه به صورت تخصصی. یا اصلا دارن پشت سر هم حرف میزنن، چغلی همو میکنن. من از دید من انرژی برای اونجا نباید خرج بشه. ببین من وقتی که کوچیک بودم مثلا یه اتفاقی میافتاد که اصلا به نفع من نبود. خب مثلا یادم دبیرستان بودم، بعد یه گروه دوستی بودن که بچهای خیلی شیطونی بودن. به من گوش میکنی؟ آره. بعد بچهای خیلی شیطونی بودن و یه روزی از مدرسه فرار کردن رفتن کافه و رستوران و اینا. اسم دختره بود سوگند، اسم منم بود سوگند دیگه. مدیرمون اشتباهی به جای اینکه اون سوگند رو ببره دفتر توی اون گروه دوستی منو میبره دفتر. خب من بره دفتر، بعد من اونجا سکوت میکنم، نمیگم که اون سوگنده من نیستم. یک سکوتی که باعث میشه که من از نظر مدیر یک آدم بی‌مسئولیت به نظر بیام. یعنی جایی بوده که من باید حرف میزدم و اونجا حرف نمیزنم. از یه طرف دیگه چون اون گروه دوستی بوده که یه جورایی هولور بود. از این بچه‌ها دیدی دوران دبیرستان دیگه هولورن، بچه‌های اصلا زورگوان، بعد اگه باشون بد باشی همه باهات بد میشن. چون اینجوری بودم من از ترس صحبت نمی‌کنم. خب به نظر این سکوت خوبه؟ نه خوب نبود، چون از ترس این اتفاق افتاد. ولی حالا داستان نبوده اصلا. خب من باید حرف میزدم، من حق داشتم که صحبت بکنم. نمیگم با پرخاشگری، میگم باید این اتفاق میافتاد که من این صحبت رو داشتم. بیا از اینجا رد بشیم بقیه رو بگم. سری آدم ها میان یه سری حرفایی میزنن که ممکنه من اطلاعات تخصصی در موردش داشته باشم. تو به عنوان انسان باید ببینی که چرا میخوای این اطلاعات رو بهشون انتقال بدی. آیا یک مشارکتی توی صحبت کردن هست؟ یعنی از تو نظر خواستن که تو حرف بزنی؟ نه. خب همین دیگه. پس من چرا میخوام کمک بکنم؟ چرا میخوام اطلاعات بدم این وسط؟ نمیدونم. یه دلیلش میتونه این باشه که چون من اطلاعات جمع کردم، اطلاعات رو دوست دارم که بگم. خب آره. خودمونیم دیگه، که بگم من اطلاعات دارم، که بعداً پیش خودشون بگن که این طرف چه آدم خفنیه، همه چی بلده، این موضوع رو بلده. یه جورایی من دارم ایگوی خودم رو تقویت میکنم، دارم نفسم رو پربار میکنم که در واقع بزرگ به نظر بیام. قبول داری؟ آره. همین دیگه. پس اینجا بهتره که آدم سکوت بکنه، ولی این سکوت با اون سکوتی که من بترسم از این که صحبت بکنم چون ممکنه که اذیت بشم خیلی فرق میکنه. میفهمی چی میگم؟ درست میگی. یا مثلا ببین میای با یکی صحبت میجا دیدی چه خوشگله؟ آره خیلی چالیزار، خیلی قشنگ، درختای مرکبات. کلا مولانا تمام افرادی که عارف بودن میگفتن که سکوت زبان خداست. اصلا جدا از سکوتی که از ترسه، سکوتی که از روی عشقه، یه سکوتی است که تو نیاز داری برای زندگی کردن که بتونی صدای طبیعت رو بشنوی. خلاصه تو از طبیعتی، صدای آب رو میشنوی، حس خوب بد نمیده؟ چرا؟ لذت بخشه. الان به اون رودخونه اصلی برسیم بیشتر لذت بخش میشه. سوالی نداری؟ دارم گوش میدم و تحلیل میکنم فرمایشات شما رو. میتونی موقعیت بهم بگی اونا رو بیشتر بگم؟ میتونم خوراکی بخورم؟ تو که نخوردی، تو کاراملی میخوای بخوری. نوش جان. آره. خب برای نمونه ببینید من مهندس عمرانم. آره. بعد توی یه سری از جمعات همین چند وقته پیش اتفاق افتاد، یه سری آدم که حالا یکیشون چه میدونم مهندس برق بود، یکیشون پزشک بود، یکیشون
کارگر بود. میدونم مهندس عمران نبودن. و داشتن صحبت میکردن راجع به ساختمون و اظهار فضل داشتن میکردن. یکی میگفت سازه بتونی فلان ایراد داره، یکی دیگه میگفت سازه فلزی فلان ایراد داره. فقط 3-4 تا اسم شنیده بودن، یعنی تخصصی نمیدونستن که تفاوت‌ها چیه، داستان چیه، سازه بتونی مزیتش چیه. فقط یه سری چیزا شنیده بودن. آره. و من خب رشته کاریمه، رشته تحصیلیمه و تخصص دارم توی این قضیه، ولی سکوت کردم و داشتم نگاهشون میکردم و اونا داشتن میگفتن که ما بهتر از ایشون میدونیم، این مهندس ما داریم نظر میدیم، این مهندس من دارم میگم فلان، من خودم میدونم داستان از چه قراره، نیاز نیستش مهندس بیارم. اونجا من نگاهشون میکردم و با حالت خیلی متعجب داشتم نگاه میکردم که آقا جان تو ما که اطلاعات نداری یا فقط 4 تا کلمه شنیدی، چطور داری اظهار فضل میکنی راجع به یه قضیه خیلی تخصصی و مهم؟ آره. کی بهت این اجازه رو داده؟ واسه همین سکوت میکردم، چون این آدما مقاومت میکنن در مقابل فهمیدن. یعنی شما بخوای بهشون توضیح بدی باید میجنگن. نه شما آره حرف من درسته، من میدونم چی دارم میگم، من فلانه، نه من از فلانی شنیدم و از این جور دست بحثا. من دوست ندارم این اتفاق بیفته. به نظرت احمقم یا باید بحث کنم باشون؟ یعنی انرژی بذارم که بهشون، به آدم هایی که هر حرفی بزنن به اصطلاح از روی صحبت کردن و ایناست، به اینا باید بفهمونم که آقا دارید اشتباه میکنید، یا اینکه نه بذارم تو همون جهالت خودشون باشن، تو همون فکری که دارن باشن. این مد نظرم بوده بیشتر. اینجوری بخوای حساب بکنی تو هر شغلی این قضیه ممکنه باشه. اگه دقت کنی در مورد مثلا صنف پزشکی خب همه نظری میده. اگه سردرد داری اینو بخور، اگه نمیدونم شکم درد داری این کار بکن، اگه توی قسمت روانشناسی هم هست اگه افسردگی داری مثلا برو خرید، برو فلان کارو بکن. خب درسته، نمیشه گفت مثلا اشتباه، نمیشه گفت درسته. در واقع یه تجربیاتیه که اون آدما به دست آورده. ولی چیزی که من متوجه شدم توی صنف پزشکی اینه که اونایی که پزشکی خوندن هیچی نمیگن. تو دیدی چیزی بگن؟ همین دیگه، هیچی نمیگن، میذارن که این بحثا ادامه پیدا کنه. حتی یه وقتایی اصلا حرفایی زده میشه که ممکنه خیلی بی ربط باشه، اگه خطرناک نباشه صحبتی نمیکنن. دقیقاً همین کاری که من خودم میکنم. یعنی میبینم افراد مختلف دارن نظر میدن دیگه، خیلی بیاد برگرده بگه من ستون 40 رو بخوام با 4 تا میلگرد علم کنم، اونجاست که دیگه میام نظر میدم، میگم آقا نه نکن. میتونی سوال بکنی. آخه نمیپرسن. خب اگه نمیپرسن این کمکتون نمیخوام، اونجا باید سکوت اتفاق بیفته. و خودشون دارن یه جوری صحبت میکنن که به عمد آمدانه است در رابطه با موضوعی که من توش تخصص دارم، دارن اینا اظهار فضل میکنن، در حالی که من راجع به پزشکی اظهار فضل نمیکنم، من راجع به کارگری نظر نمیدم، من راجع به برق نظر نمیدم، راجع به آشپزی نظر نمیدم، ولی اینا به خودشون اجازه رو میدن که راجع به صحبت کنن. حالا این یه نمونه شد، هر آدمی بر اساس شخصیت خودش، توانایی‌های خودش، تخصص‌های خودش امکان داره یکی داخل آشپزی، یکی توی روانشناسی، یکی توی تحصیل. این آدم‌ها متفاوتن دیگه. اینه. بعد یه چیز دیگه هم هستش، ما داخل ایران نمیدونم چرا خیلی مواقع، نمیدونم شاید برای شما پیش نیومده باشه، اگه زمانی بخوان میان دور هم جمع میشن، بعد یکیشون میگه از بدبختیش میگه، از مشکلات مسیرش میگه. من جلوتر میرم. بعد
اون مخاطبه، شخصی که کنارشه، به آره. اصرار میاد تلاش میکنه که خودشو بدبخت‌تر نشون بده، که آره اگه تو فلان اتفاق واسه افتاد چیزی نیست که برای من اینجوری شد. نمیفهمم چرا انرژی میذارن که همو ببین ما اصلا بدبختیشونو به هم اثبات کنن. نمیفهمم اینو، متوجه نمیشم. و توی این مواقع من معمولا سکوت میکنم. این سکوته بعضی وقتا حس میکنم اینا فکر میکنن یا من هیچ مشکلی ندارم، یا من خیلی فراغ خاطر دارم، یا احمقم. آره. میخوام بدونم اینو چی کارش کنم، چه حرکتی انجام بدم درسته. میخوام از شما که متخصص این کاری آره. کمک بگیرم. ببین با بقیه که کاری نداریم، هیچ چی کار میکنن، چی میگن و چی فکر میکنن حتی اینا اصلا با این قضیه کار نداریم. من فقط یه چیز کلی بهت میگم که میتونه راهو برات روشن بکنه. اینه که دلیل این که سکوت خیلی تاکید شده بهش اینه که تو در واقع انرژی آرامش تو ذخیره میکنی. به خاطر اینکه زمانی که داری بحث میکنی، چه خوب چه بد، حتی وقتی داری یه چیزی رو یاد میدی، زمین خورده نه حتی وقتی داری یه چیزی رو یاد میدی، میخوای از این بالا برو، نه برو. وقتی داری یه چیزی رو یاد میدی انرژیت هدر میره در واقع. یعنی تو دیدید گلوت چجوری میشه، قلبت تون میزنه؟ آره. اینا رو تجربه کردی؟ آره. ولی بعدش خسته دلت میخواد مثلا بری دراز بکشی یا فکر میکنی وای مثلا یک کوله باری داری. آره پیش اومده. اگه توی جمعی بشینی، حتی اگه در موردش اطلاعات داشته باشی و ازت کمک نخوان و تو چیزی نگی، انرژیت سیو میشه و تو اون آرامش رو خواهی داشت. این خیلی مهمه، تو اون آرامش رو خواهی داشت. و خب میگن که سکوت زبان خداه، به خاطر اینکه وقتی که همه چیز ساکته تو میتونی معجزه ها رو توی زندگیت ببینی. حالا در مورد معجزه ها بعداً صحبت میکنم چون خیلی مبحث بزرگیه. بریم سمت رودخونم. بریم از اون سمته. داری فکر میکنی؟ آره دارم به حرفاتون فکر میکنم. دیگه بستگی به خودت داره. بهتر من دیگه از اینجا به بعد سکوت بکنم. فقط این جمله رو بهت بگم، بستگی به خودت داره که میخوای با انرژیت چی کار بکنی. آیا میخوای انرژیت رو صرف این مسئله بکنی که بقیه رو قانع بکنی؟ بعد اینو باید این ظرفیت رو داشته باشی که آماده باشی اونا هم کلی انرژی بزنن که تو رو قانع بکنن. دقیقاً. خب و اتفاقی که میفته میبینید که حتی اگه کسی این وسط قانع شد، انرژی تو رفته. تا الان طبق فرمایش شما چند تا نتیجه گرفتم. یکیشون اینه که اگر فکر میکنم اگر تصورم بر این باشه که اونها فکر میکنن من احمقم، هم انرژیمو دارم جای بیهوده میسوزونم. اصلا بقیه میتونن هر فکری راجبت بکنن. آره مهم شاید نیست. فکر بکنن احمقی. بذار خب، بکنن، بذار راحت باشن. اون داستان اون خبر رو شنیدی دیگه؟ یه پدر و یه بچه‌ای میخواستن با هم دیگه با یه خری رد بشن. اول پدر سوار شد، مردم گفتن ای چه پسر بدی. پدر سوار خر شد. بعد دوباره پسر سوار شد، گفتن چه پدر بدی. بعد آخر خر رو خودشون گذاشتن، پرتاب شدن تو آب. بیا من حرفامو زدم، صحبتامو کردم. و یه چیزی بهت بگم، بعد از این ویدیویی که حالا مخاطبین دارن میبینن و بعد از این صحبتی که من و تو داشتیم، یا کتابی بهت معرفی میشه که در مورد سکوت باشه، یا ویدیویی دیده میشه که در مورد سکوت باشه. ولی من چیزی که باید میگفتم و گفتم. الان تنها کاری که باید بکنیم اینه که بریم توی آب، ریلکس کنیم و گوش بدیم بدون که فکر کنیم و قضاوت کنیم. سکوت اینه. بریم.
دست شما درد نکنه. با هم دیگه داشتیم. خیلی لذت بردم، برام آموزنده بود واقعا و جواب سوالاتم رو گرفتم. شاید اصلی ترین جوابی که گرفتم این بود که سکوت کن حتی بی دلیل و لذت ببر از اطراف. چشمات بیشتر از زبانت کار کنه. یه ضرب المثلی هستش که من بهش بعد از امروز ایمان آوردم. خدا به ما 2 گوش داده، یه زبون که بیشتر بشنویم و کمتر حرف بزنیم. سکوت کردن بعضی وقتا آرامش میاره، دوری از بحث و دعوا میاره، چالش ها رو از آدم دور میکنه و لذت بخش. مرسی، خیلی ممنونم از شما، خیلی کمکم کردی. امیدوارم که دوستانی هم که دیدن و میبینن هم براشون مفید بوده باشه و واریزیتونم انجام میدم. برکت باشه. مرسی مرسی مرسی. روز خوبی داشته باشی. خدا نگهدار. راستی از دوستات بخوای که کانال قصه درمانی رو سابسکرایب کنن و لایک کنن. حتما. مگه نمیکنن؟ چرا؟ سابسکرایب نمیکنن؟ بیشتر دیگه. آها باشه آقا، دوستان سابسکرایب کنید، لایک و کامنت هم بذارید و راهنمایی کنید ما رو برای پیشرفت. مرسی. دوست